مکتب استاد، درس‌هایی از پرورشکده سیر انسانی و تحول جوهری. خویش را بشناس، نه راه قیاس. خودشناسی و خداشناسی با دکترسیدمصطفی آزمایش. با آرزوی سعادت و سلامتی شما یاران گرامی، در گفتارهای پیشین بحث ما در مورد توجه علما و دانشمندان به پدیده معروف به اشیاء پرنده ناشناس بوده. حال هر چقدر که زمانی پیش میره و تکنولوژی و دانش بشر بیشتر میشه و دست تصرفش در طبیعت بیشتر باز میشه و قوانین بیشتری رو از عالم کشف میکنه، در برابر اعجاب بسیار زیادی قرار میگیره. یعنی شما تصور بفرمایید که مدل پروازی که همیشه در برابر چشم آدم وجود داشته در طول تاریخ حیات خودش، وجود بال بوده، بال به عنوان حامل. یعنی تمامی پرندگان چرا میپرند؟ چون بال دارند، از بال خودشون استفاده میکنند. در نتیجه این بال حامل جسم پرنده در هواست، ایجاد تعادل و توازن میکنه و خصوصیات بسیار زیاد دیگه داره. با نگاه به یک پرنده شما مشاهده میکنید که این هم قادر از زمین بلند شه در هوا پرواز بکنه، در هوا بالا بره و هم در هوا طی طریق بکنه. یعنی با استفاده از بال خودش میتونه روی هوا شناور بشه، معلق بشه و با استفاده از بال خودش میتونه به عنوان یک موتور حرکتی استفاده کنه و پرواز کنه. تا زمانی که خودش رو روی جریانات هوایی قرار بده و مثل گلایدر، هواپیمای بی موتور، روی هوا شناور بشه و با جریان باز حرکت کنه. به همین دلیل مدل پرواز برای بشر همیشه بال بوده. خب طبیعتاً پرواز و بال در ذهن بشر به همدیگه پیوند خورده همیشه، چون بشر مدل مصنوع خودش رو ابتدا از طبیعت موجود اخذ میکنه. در بسیاری از داستانها میخونیم که مثلا اشخاصی بودن که اومدن با تقلید از پرندگان یه بال و پری درست کردن، از موم به بدن خودشون وصل کردن، بعد از بالای کوه پریدن و سعی کردن بال بزنن و تعادل خودشون رو هوا حفظ بکنن و بیان روی زمین بشینن. اما حتی تونستن مثلا به صورت فیکشن و افسانه‌ای و خیال بافی اوجم بگیرن تو هوا و اما شدت حرارت آفتاب باعث شده که این موم‌ها آب بشه و این بال‌ها جدا بشه و اینا سرنگون بشن. به هر حال
نام این رو میذارن بادبان، چون باد رو در اختیار این دستگاه پرنده مثلا قرار میداده که بتونن باهاش پرواز کنن. و اینه که میگه که زود باشد چون بنات و نعش گردی سرنگون، گر زدی بر بام این پیروز پیکر بادبان. یعنی مثل اون بال و پری که با موم به هم وصل شده و اونا در اثر شدت حرارت جدا شده و بعد این سرنگون شده افتاده. این مدل پرواز بشری که یا خودش یه بالی رو از موم از چیزهای مختلف درست کنه به هم ببنده، به تن خودش ببنده، یا این که حیوانات و جانوران بالدار رو بگیره به عرابه خودش وصل کنه که بخواد پرواز کنه. این مدلی بود. اما اون فنومنی که اون پدیده‌ای که به عنوان اشیاء پرنده ناشناس مردم ازش عکسبرداری کردن، فیلم برداری کردن و گزارش مشاهده عینیش رو دادن به مقامات پلیس و غیره، صحبت از بال نمی کنه، صحبت از یک شکل دایره‌ایه، یک شکلی که دارای تحدب و تعقله، یک جسمی مدور مانند یک عدسی، مانند مثلا یک بشقابی که شما تو هوا بگیرید. حال امروز الان دانشمندان در لابراتوارها و در آزمایشگاه‌ها مشاهده می‌کنند که یک جسمی که در محیط ملأ، یعنی یک محیط مایع یا محیط گاز میخواد حرکت بکنه، هر چقدر که شکلش به صورت دایره‌ای باشه امکان مانورش بیشتره، قدرت مانورش بیشتره، پروازش با اصطکاک کمتر با مولکول‌های تشکیل دهنده جو صورت میگیره و خصوصیاتی که به طور کلی یک شیء بشقابی شکل یا عدسی شکل با تحدب و تعقل یا بشقابی شکل یعنی به صورت محدب داره، شکل ایدئال برای مانور در جو یا در اقیانوسه. یعنی اگر یک تکنولوژی بخواد یک اونقدر پیشرفته باشه که بتونه یک دستگاه پرنده‌ای درست بکنه که با شتاب بسیار زیاد و سرعت بسیار زیاد، یعنی یک تکنولوژی باشه بتونه یه دونه موتوری درست بکنه کوچک با نیروی بسیار زیاد در یک دستگاه پرنده‌ای بخواد تعبیه بکنه که قدرت موتورش بهش اجازه مانور بسیار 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 زیاد، مثلا 20,000 کیلومتر در ساعت در جو یا در اقیانوس بده، این باید یه شکل آئرودینامیکی خاصی داشته باشه. یعنی هم لازمه که یه قدرت موتور بسیار زیادی داشته باشه و هم یه شکل مناسب ترین شکل برای یک چنین مانوری شکل عدسی، یعنی یه شکل دایره‌ای با یه تحدب و تعقل مشخص. این ایدئال ترین شکله. این رو دانشمندان با محاسبات بسیار زیاد در اتاقهای هوا بهش دست پیدا کردن، بهشون ثابت شده، به لحاظ علمی به عنوان یک داده ثابت شده. یعنی هیچ شکلی برای پرواز مناسبتر از شکل عدسی برای یک حج نیست.
حال شما مشاهده میکنید که این چیزی رو که الان قانونمندیش رو کشف کردن و به صورت علمی و پژوهشی و تحقیقی بعد از تجربه در لابراتوارها بهش رسیدن، دقیقاً وفق میده با گزارشی که مردم سالهاست دارن از فنومن اشیاء پرنده ناشناس بیان میکنن. این چطوری میشه؟ شما تصور بفرمایید که مثلا یه دونه هلیکوپتر یه دستگاه پرنده عمود پروازه که از روی زمین به طور عمودی یا به صورت مایل یا به هر صورتی میتونه بلند شه از روی زمین. خیلی بودن که این اشیاء پرنده ناشناس رو مشاهده کردن که اومدن روی زمین نشستن، بعد از روی زمین بلند شدن پرواز کردن، اما هیچ کس در هیچ گزارشی نگفته که اینا شبیه هلیکوپتر بودن. ظرف این 60 سال گذشته گفت هر کسی که در حال پرواز یا در روی زمین این اشیاء رو دیده، صحبت از یک شیء یا هدفی شکل کرده یا کروی شکل کرده. به هیچ عنوان صحبت از هلیکوپتر مثلا نشده. حال یک قدم عقب بریم در تاریخ، به سنگ نقش ها نگاه بکنیم، به دورترین نشانه هایی که از بشر اولیه به جا مونده. ما باز مشاهده میکنیم که در گوشه و کنار کره زمین، در گوشه و کنار کره زمین، بر دیواره غارها یا در نقاط کاملا دور افتاده در جنگل‌ها که اشخاص بدوی زندگی می‌کردن، نقش‌هایی از اینها به جا مونده که مثلا شکارگاه رو کشیدن، گاو و گوسفند و جانوران مختلف توشه، یا یه عده در حال دویدن مثلا دنبال. اما در همین دوران شما مشاهده می‌کنید که تصویرهای کاملا قابل مقایسه با اشیاء پرنده ناشناس مورد بحث ما از انسان اولیه اون روز به جا مونده. وسایلی که در حال پرواز روی تمام این صحنه ها و بشقابی شکله. خب این یک اتفاق عجیبه. این همه امکان برای پرواز وجود داره، هلیکوپتر وجود داره، هواپیما وجود داره، پرندگان با بال و پر پرواز میکنن. پر و بال به خصوص اصلا رفرانس و مرجع اندیشه بشر برای پرواز بوده. اما چطور میشه که یک همچنین تصویری از جسم پرنده با بال ما مشاهده نمی کنیم، برعکس اشیاء مدور و بشقابی شکل دیده میشه در پرواز از دوران بسیار کهن. این یه تصادف عجیبیه بین دستیافته کنونی علم و تکنولوژی و گزارشی که از سینه تاریخ به ما رسیده. یعنی حلقه های پرنده، صفحه های مدور پرنده رو ما مشاهده میکنیم، اما ما هیچ مثلا یه فنومنی به صورت یه دونه هلیکوپتر مشاهده نمیکنیم. در این نقش ها خیلی به صورت هلیکوپتر مشاهده نمیشه. چرا؟ چطور شده؟ پس این مشخصاً نشان دهنده اینی که انسانی که این نقاشی رو میکنه و به خصوص
در دوران ما قبل تاریخ یک انسان رئالیسته، نه یک انسان سورئالیست. یعنی هنرش دقیقاً انطباق داره با چیزی که مشاهده میکنه، همون رو میکشه، همون رو کشیده. گاو کشیده، گوزن کشیده، زرافه کشیده، خیلی از حیوانایی که الان منقرض شدن کشیده، همچنان که هستن همونا رو کشیده. اونایی هم که منقرض شدن فسیلاتی که بشر پیدا کرده و بازسازی کرده دقیقاً انطباق داره با همون نقشی که بشر اولیه کشیده به دیوار غارها. پس یه دفعه وقتی یه شیء مدوری تصویر کرده در نقش‌های خودش، این ناشی از تصادف نیست، ناشی از مشاهده شیء مدور که مشاهده می‌کرده که این پرواز می‌کنه. و الان دانشمند در آزمایشگاه خودش می‌دونه مناسب ترین شکل برای پرواز در ملأ با شتاب و سرعت زیاد و قدرت مانور فوق‌العاده بالا یه همچین ساختمان و مهندسی لازم داره. پس انطباق این دو تا با هم دیگه حکایت از این داره که تصادفی در کار نیست، یه واقعیتی گزارش شده. همین نشان‌ها که راهنمای ما. حال این نقشی که از گذشته در صفحه تاریخ به صورت نقاشی‌های ابتدایی برجا مونده و به ما رسیده، آیا همینطوری می اومده در هوا گشت می‌زده، پرواز می‌کرده، برمی‌گشته می‌رفته، یا یه ارتباطی هم برقرار می‌کرده؟ اگر برقرار می‌کرده چرا می‌کرده؟ یکی از اسرار بزرگ یعنی مثلا اون چیزی که نهایتاً ذهن محقق رو به خودش معطوف می‌داره اینه که اشکال مختلف در جهان در فضای اطراف انسان وجود داره. اشکال مختلف، مثلا شکل فیل وجود داشته، کرگدن وجود داشته، انواع و اقسام جانوران. انسان، اون انسان اولیه که رئالیست بوده، کرگدن یه شکل مثلا کرگدنی شکل برای موجود پرنده تصور نکرده، یا یه دونه عقابی یا یه دونه پرنده‌ای کشیده یا یه شیء مدوری در حال پرواز. پس این چون رئالیست بوده، واقع گرا بوده، اون واقعیتی رو که دیده بیان کرده، از خودش اختراع نکرده و تصادفاً دستیافته‌های تکنولوژی و علم به ما نشون میده که این شکل اگر یه تکنولوژی پیشرفته قرار وجود داشته باشه، این فرم مناسب‌ترین فرم برای پرواز میتونست باشه. پس اون انسان اولیه به ما دروغ نگفته، به تاریخ دروغ نگفته، اون چیزی رو که دیده کشیده. این یه برهان محسوب. اما همین برهان ها وقتی با هم دیگه جمع بشه سوالات بسیار زیادی رو در برابر بشر قرار میده. پس بشر تنها نبوده روی زمین. زمین در تاریخ خودش عرصه بازدیدهای موجودات دیگه‌ای بوده که هنوزم ادامه داره، ولی ما نمیدونیم اینا از کجا میان، چرا میان، چه هدفی رو دنبال میکنن و چه کار میکنن. این سوالات لاینحل به صورت غامضه در برابر دانشمند قرار میگیره. یکی از مشکلات اساسی که دانشمند باهاش مواجهه اینه که میگه اگر ما بپذیریم که این چیزی که مشاهده میشه یک شیء مصنوعه و طبیعی نیست که به صورت هوشمند پرواز میکنه،
حال یا هوش مصنوعی یا هوش طبیعی، انسان خردمندی، یه موجود خردمندی داره اینو هدایت میکنه، یا یه موجود خردمندی این دستگاه رو با کنترل اتوماتیک به صورت هوش مصنوعی درست کرده. همه اینا امکانش هست. اما این از کجا میاد؟ برای اینکه این مستلزم اینه که ما قبول کنیم که یک موجودی یه جایی داره زندگی میکنه. اما کجا؟ این فضای لایتناهایی که ما میشناسیم امکان این که توش موجود زنده و هوشمند در نقاط دیگری خارج از کره زمین باشه بسیار زیاده. اخیراً یه دونه منظومه‌ای کشف کردن که یه سیاره‌ای که 1/3 زمینه درش وجود داره که احتمالاً شرایط زیستی هم داره، شاید موجود زنده هم توش باشه. اخیراً یه هفته راجع بهش گفتگو میشه. اما بحث بر سر اینه که اگر یه همچین سیاره‌ای هم وجود داشته باشه، امکان مسافرت فضایی از این سیاره به زمین وجود نداره. نزدیکترین خورشید به زمین 4 سال نوری با زمین فاصله داره. یعنی اینجا بشر در برابر یک آمده بزرگ قرار میگیره، چون مطابق در واقع نظریات آلبرت اینشتین حد سرعت در کیهان سرعت نوره. خیلی بالاتر از سرعت نور نمیتونه پرواز بکنه. حال بحث بر سر اینه که این فواصل عظیم فضایی رو اگر که یه موجود بخواد طی بکنه چه میزان زمان لازم داره. این شیء پرنده از کجا حرکت میکنه با توجه به درازنای بی‌نهایت فضا و محدود بودن سرعت که عبارت است از 300,000 کیلومتر در ثانیه و این فضای لایتناها. پس اینا از کجا میان و چقدر سفرشون طول میکشه؟ یعنی یک دفعه بشر با فنومن زمان مواجه میشه. این یه پدیده جدیده. یعنی فرض بگیریم که بشر میگه، یعنی دانشمند میگه، فرض بگیریم که این شیء پرنده ناشناس حقیقتا یک دستگاه پرنده مصنوع با یه نیروی محرکه بسیار قوی و یه تکنولوژی فوق‌العاده پیشرفته است. اما این از کجا اومده؟ چون نزدیکترین سیاره رو که ما بخوایم در نظر بگیریم خیلی از زمین دوره و سرعت محدوده. پس اینجاست که اون وقت دانشمندان به این نتیجه میرسن که جابجا شدن در فضا یک قانونمندی دیگری داره که هنوز بر بشر نامکشوفه. دنبال اون قانونمندی دارن میگردن. یعنی مثلا از زمین وقتی شما میخواین به کره ماه مسافرت بکنین، مثلا آپولو میخواد بره به کره ماه و اون چند فضانورد برن، نیل آرمسترانگ مثلا بره به کره ماه و پیاده بشه و بعد دوباره سوار سفینه بشه و برگرده، این مثلا 1 ماه طول میکشه. حالا ماه به اندازه 1 ثانیه نوری با ما فاصله داره. 1 ثانیه نوری یعنی وقت برگشته به ماه 2 ثانیه طول میکشه. 2 ثانیه فاصله ماه از زمین 1 ثانیه نوری. اما با وسایلی که ما داریم و با تکنولوژی که ما داریم این سفر 1 ماه طول میکشه. حال این کدوم تکنولوژیه که از یه نقطه نامعلومی در فضا این دستگاه‌های پرنده رو میفرسته به زمین و دوباره اینا برمیگردن میرن. پس این معلومه که با تکنولوژی آپولو تو فضا سفر نمیکنه. یه تکنولوژی دیگه‌ای داره که راز سفر در زمان رو کشف کرده که بر بشر نامعلومه. بشر در مکان سفر میکنه. این راز سفر در زمانه و این 2 نوع سفر متفاوته. ادامه بحث رو دنبال میکنیم.
خب دوستان گفتار خودمون رو ادامه میدیم. بحث بر سر اینه که امروزه به موازات تحقیق و تفحص درباره فنومن اشیاء پرنده ناشناس یک تحقیق و تفحصی هم راجع به مسافرت‌های فضایی در جریانه. همزمان با اون دانشمندان رشته فیزیک بیش از پیش دارن متقاعد میشن که ابعاد هستی بیش از 3 و 4 و دارن یواش یواش به این نتیجه میرسن، یعنی این نتیجه رو که بهش رسیدن به لحاظ اندیشه و به لحاظ تفکر که بیشتر جنبه فلسفی اون وقت پیدا میکنه، دارن فرمولش میکنن، یعنی جنبه علمی بهش میدن، با زبان ریاضی دارن بیانش میکنن که در واقع یک شورتکات هایی وجود داره، یک میانبر هایی وجود داره بین نقاط مختلف گیتی در فضایی که ما مشاهده میکنیم که این میانبرها دهلیزهایی که در فضا زده میشه. خب این یه بحث عجیبی رو ایجاد میکنه، یعنی اینجا صحبت در مورد اینه که اگر فرض بر این باشه حد سرعت چنان که اینشتین بیان کرده سرعت نوره و درازنای هستی قابل احصاء نیست، اینجوری که رصدخانه هابل در فضا این عکس‌های عظیم رو تهیه کرده با دقت بسیار زیاد و ارسال کرده و الان در صددن یه رصدخانه و آزمایشگاه دیگری رو دارن درست میکنن که مکمل یا جایگزین هابل باشه. اینها بیانگر یه نکته است و اینی که اصولاً فضا یه مجهوله، یه امر مجهوله، یعنی بشر هنوز نمیشناسه. خیلی پیچیدگی ها، خیلی زوایای مجهول در این زمینه وجود داره، اما از نقاط مختلف بشر سرگرم بررسی اینه. حال در مورد پدیده ظهور و غیبت پدیده اشیاء پرنده ناشناس این نتیجه حاصل میشه که یعنی به این نتیجه رسیدن دانشمندان در کتبی که اخیراً در امریکا و در اروپا منتشر شده که دهلیزهایی وجود داره که این دهلیزها میانبر بین نقاط مختلف فضاییه، اما عبور از این دهلیزها نیاز به برخورد دیگرگونه با مفهوم زمان داره، یعنی نیاز داره که شما وسیله‌ای بتونید درست بکنید که این وسیله فضاپیما نباشه بلکه زمان پو باشه، یعنی در زمان بتونه جا بشه، وسیله‌ای که در زمان بتونه جا بشه. اما برای این منظور، یعنی جا به جا شدن در زمان و تغییر جا از این نقطه معین فضایی به اون نقطه معین فضایی با استفاده از کانال‌های زمانی، این مستلزم اینه که شما فضا رو بشناسید. الان ما متوجه شدیم که فضا رو نمیشناسیم، یعنی به خصوص با کشف سیاه‌چاله‌ها و نوشته شدن تئوری‌های مربوط به سیاه‌چاله‌ها متوجه شده بشر، دانشمندان، که معرفتشون نسبت به فضا خیلی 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 ابتدایی بوده. فضا این نیست که تو 4 تا خورشید وجود داره و ما با یه دوربین نجومی بهش نگاه میکنیم. خیلی پیچیده تر از اینه. یعنی مفهوم ماده تاریک، چگونگی تشکیل
کهکشان‌ها به صورتی که بخش اعظم اونها رو ماده تاریک تشکیل میده، از جانب دیگه میدان‌های نیروی بسیار عظیم به نام حفره‌های سیاه که در اون اصلا مفهوم زمان به هم میریزه. یعنی متحرک در درون حفره سیاه قادره که به عقب و جلو در زمان حرکت کنه، یعنی به گذشته و آینده حرکت کنه. و بعد حفره‌های سیاهی که مدتی در فرضیات دانشمندان در مدلی که برای حفره سیاه ارائه کرده بودند حفره بسته در نظر گرفته میشد، مثل یک قیفی که تهش بسته باشه. اما در مدل‌های جدیدی که ارائه دادن این حفره‌های سیاه به حفره‌های سپید وصل میشه، یعنی انتهاش بسته نیست و بین حفره سیاه و حفره سفید دهلیزهای وجود داره که بهش میگن دهلیز کرم شکلی. اما واژه کرم از کجا میاد؟ یعنی این نوع دهلیزها رو چرا واژه کرم رو بهش اطلاق میکنه؟ چرا رابطه میان سیاه چاله‌های سیاه و سپید که در یک جا اطلاعات گم میشه و در یک جا اطلاعات ظهور و بروز پیدا میکنه حفره‌های کرمی نامیده شده؟ چرا؟ علتش اینه که فضا دارای انحناست، یعنی جهان مطابق نسبیت عامه یه انحنای خاصی داره، به طوری که هر چیزی که در فضا بخواد جابجا بشه مسیرش هر چقدر که مستقیم باشه دارای یه انحناست، چون فضا ساخت داره. اما تمام این مدل ها مال پیش از کشف چاله های فضایی. با کشف چاله های فضایی میانبرهای بسیار زیادی ظهور کرده. میانبرها رو اگر بخوایم برای شما توضیح بدیم بتونیم یک دونه سیب رو در نظر بگیریم. یک سیبی رو شما در نظر بگیرید که یک مورچه روی این سیب میخواد از نقطه آ بره به نقطه ب فرض بفرمایید. از این فرض بفرمایید که این نقطه آ در قطب شمال این سیب قرار داشته باشه و نقطه ب در قطب جنوب سیب. در نتیجه این باید یه نیمکره کامل رو طی بکنه تا از نقطه آ به نقطه ب برسه. این وضعیتی که هر مسافری در فضا سفر میکنه، این وضعیتی که تحت قانون نسبیت عامه قرار داره. این همون قانونی که به سفر آپولو از زمین به ماه و سفر کاسینی از زمین به نپتون مربوط میشه. اما حفره کرمی چه جور حفره‌ایه؟ اینی که شما تصور بفرمایید که در درون این سیب یه دونه کرم وجود داشته باشه. در درون سیب یه کرم وجود داشته باشه که به هر نقطه این سیب که بخواد بره یه دونه حفره از داخلش ایجاد بکنه. در نتیجه مسیر این کرمه دیگه تابع قانون نسبیت عامه نیست، یعنی حرکت منحنی و مدور نمی کنه بلکه حرکت مستقیم میکنه از یه نقطه به نقطه دیگه. یعنی اگر بخواد از قطب شمال به قطب جنوب بره یه حفره ایجاد میکنه به خط مستقیم از این نقطه به اون نقطه. در نتیجه دیگه سیب رو دور نمیزنه. این یه مثال بسیار ابتدایی. حال چطور در عمل در عرصه فضا یه همچین امری میتونه متحقق بشه؟ به این ترتیب که اون متحرکی که میخواد از این نقطه در فضا به اون نقطه در فضا سفر بکنه، برای اینی که سفرش
از انحنای زمانی محروم بمونه، باید خودش رو از گرانش و از جاذبه عامه حاکم بر یونیورس آزاد بکنه. یعنی در واقع باید این توان رو داشته باشه، این قدرت رو داشته باشه که جاذبه عامه رو خنثی بکنه تا بتونه زمان رو پشت سر بذاره. یعنی در واقع نیروی جدیدی رو وارد صحنه بکنه که از طریق اون اثر جاذبه خنثی بشه. اثر جاذبه روی این سطح سیب ظهور پیدا میکنه. در درون سیب اثر جاذبه دیگه ظهور پیدا نمیکنه. به همین دلیل این حفره‌ای که بین نقطه آ و نقطه ب در دو نقطه کاملا متقابل هم دیگه در سطح این سیب میتونه برقرار بشه، میانبریه که از درون زمان زده میشه با خنثی کردن جاذبه‌ای که به طور عام به این ترتیب به این نتیجه میرسه دانشمند که این شیء پرنده با این خصوصیت مدوری که داره، با این خصوصیاتی که با این آئرودینامیزمی که برای خودش درست کرده، شکل آئرودینامیکی که داره، فقط برای جابجا شدن در ملأهای گازی یا مایع نیست، بلکه این مناسب ترین شکل برای جابجا شدن از در بین این نقطه و اون نقطه در حفره‌های زمانی. یعنی در واقع کنده شدنش از زمین و پروازش در هوا و بعد عروجش در فضا مثل بالا رفتن یه دونه هلیکوپتر نیست، بلکه به طور کلی یک میدان انرژی درست میکنه که در این میدان انرژی جاذبه خنثی میشه. جاذبه زمین دیگه روش اثر نمیکنه، به همین دلیل میتونه در هوا بلند بشه یا از کلا میدان جاذبه زمین خارج بشه یا داخل بشه یا هر کاری که میخواد بکنه. خب این چطور میشه؟ یعنی چه نیرویی رو وارد میکنه؟ در چه فضاهای جابجا میشه؟ چه نقشه‌ای از فضا داره که ما نمیشناسیم؟ تمام این مسائلی که توجه دانشمندان رو به خودش جلب کرده. یعنی اگر این راز کشف بشه، یعنی یه نقشه جدیدی از فضا ارائه بشه که با مدلی که نیوتن داده کاملا متفاوته، با مدلی که اینشتین هم داده کاملا متفاوته. اون وقت در اون مدل جدید بشر میتونه بگه که این شیء پرنده ناشناسی که یک دفعه در برابر چشم مردم هویدا میشه و بعد غایب میشه، این از کجا میتونه اومده باشه؟ به کجا میتونه رفته باشه؟ حرکت با سرعت نور در زمان معین صورت میگیره. بین زمین تا ماه 1 ثانیه است، 1 ثانیه نوریه. اما 1 ثانیه نوریه در فضای مدل اینشتینی. اما اگر مدل جدیدی از فضا ارائه بشه، اون وقت زمان اصولا مفهوم دیگری پیدا میکنه. پس اینجا درک میکنیم که اون تکنولوژی که پشت این ماجرا قرار داره به چه درجه‌ای از معرفت نسبت به هستی رسیده. نه فقط معرفت نسبت به قوانین حاکم بر هستی، بلکه توان تصرف در قوانین حاکم بر هستی و استفاده از اونها. حال اگر این مقولات رو در ضمن تحقیقاتشون اینها به صورت هیپوتز، به صورت فرضیه مطرح میشه، سالیان دراز طول میکشه
تا راه به دهی برده بشه. اما بحث بر سر اینه که ممکنه 100 سال، 200 سال، 300 سال طول بکشه که بشر یه نکته رو در این زمینه کشف بکنه. اما چیزی که الان وجود داره، چیزی که 60 سال پیش وجود داشته، چیزی که ظرف تمام این مدت گزارش شده، عکسبرداری شده، نوشته شده، این یه واقعیت غیر قابل انکاره. حال هدف اینها از این اومد و رفت ها چی بوده؟ آیا ارتباطاتی برقرار کردند و میکنند و خواهند کرد یا نه؟ با چه کسانی؟ نقششون در تاریخ بشری چی بوده؟ به طور کلی آیا تمام این تکنولوژی عجیب و عظیم و خارق العاده به یه نقطه معین از کیهان مربوط میشه یا نه؟ این فنومن مربوط به نقاط متعدد کیهانه. یعنی اینها بازدید کنندگان زمین و زمینیان هستند که از نقاط مختلف کیهان میان به زمین و میرن. آیا سوال در اینه که چند سیاره، چند نقطه در کیهان دارای حیاته و دارای تعالی خرده و دارای تصرف و قدرت تغییر در طبیعت و تصرف در نیروهای طبیعیه؟ معلوم است تعدادش چقدره، احتمالات خیلی زیاده. اینها رابطه‌شون با هم دیگه چیه؟ وضعیتشون نسبت به هم دیگه چیه؟ موقعیتشون نسبت به بشر چیه؟ اینا همش سواله که وقتی ما به طور دقیق راجع به حسی اندیشیم، اون وقت مشاهده میکنیم که چقدر این سوالات جذابه و در این حال چقدر تلاش برای درک اونها و پاسخ دادن به اونها میتونه رازگشا باشه از بخش‌های تاریک حیات بشر در کره زمین. یکی از اسرار، چنان که بارها در گفتارهای پیشین بیان کردیم، تاریخ تکامل حیات به خود زمینه. یکی از مجهولاتی که علم باهاش مواجهه پدیدار شدن آدم روی زمینه. آدم از کجا یه سر کلش پیدا شده؟ چی شده که یه دفعه میمون‌های پیشرفته در نئاندرتالین ها نابود شدن همشون؟ این سوالات هست. آیا اینها با این فنومن اشیاء پرنده ناشناس این سوالات در ارتباط هست یا نیست؟ اینها مطالبیه که هر چقدر دانش و معرفت و دقت بشر در درک حوادثی که دور و برش میگذره بیشتر میشه و میزان خیال بافی و تخیلاتش کمتر میشه، بیشتر جلوه میکنه در برابر نظره، بیشتر جذبش میکنه و میتونه بیشتر راهنمای عملش در این عرصه سیاه به جا مونده از تاریخ پرپیچ و خم سیاره‌ای باشه که 100,000 سال بشر داره توش زندگی میکنه، ولی سیاره‌ایه که بیش از چند میلیارد ساله که حیات توش وجود داره. ادامه این گفتار رو در بحث‌های آینده دنبال خواهیم کرد. خدا یار و یاورش.